سلام، امروز میخوام برای ناهارمون عدس پلو با گوشت چرخ کرده بذارم. 3 پیمانه دسته‌دار برنج دارم، میشورمش، آب میرزم داخلش، سنگ نمکشم میذارم. 2 پیمانه دسته‌دار عدس پخته دارم، 1 پیمانه کشمش، 2 عدد پیاز متوسط، 1 قاشق مرباخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل قرمز، نمک به مقدار لازم. دوست داشتید میتونید فلفلش رو حذف کنید. پیازامو خورد کردم، میرم که تفتشون بدم. برنجمم شستم، سنگ نمکشم گذاشتم. پیازامو تفت میدم تا کمی سبک بشه، بعد گوشت چرخ کردم و اضافه میکنم. پیازم هم سبک شده، گوشت چرخ کردم هم اضافه میکنم. شما چطوری عدس پلو درست میکنید؟ خوشحال میشم برای من کامنت بذارید. بعضیا برای درست کردن عدس پلو به گوشت چرخ کردنشون هم رب میزنن. سلیقه‌ایه، ولی من رب نمیزنم. گوشتمون خوب تفت خورده، ادویه هاشو اضافه میکنم. ادویه هایی که قبلا گفتم، نصف قاشق مرباخوری ادویه گوشتی دارم، اونم اضافه میکنم. برنجمو امتحان میکنم. 5 دقیقه دیگه برداشتنیه. عدس های پختم رو اضافه میکنم تا به برنج مخلوط بشه. خیلی خوشحال میشم واسمون بنویسید اهل کدوم شهر هستید و غذای محبوب شهرتون چیه؟ کف قابلمم نون میذارم. زیر قابلمه شعله پخش کن میذارم. قابلمه هم میذارم روش، درشم میذارم، زیرشو ملایم میکنم تا دم بکشه. تا برنجم دم میکشه، کشمشم هم تفت میدم تا آماده باشه. کشمشم هم شستم، زیرشو ملایم میکنم تا نسوزن. کشمشم تفت خورده، بهش پیاز داغ اضافه میکنم. شما در کنار عدس پلو چی سرو میکنید؟ بفرمایید، اینم یه عدس پلوی خیلی خوشمزه. سفرتون همیشه رنگین. سلام، امروز میخوام برای ناهارمون باقالی پلو با ماهیچه بذارم. چند تا تیکه ماهیچه دارم و 4 عدد پیاز متوسط، 1 بوته سیر و 1 قاشق غذاخوری زردچوبه، 1 قاشق مرباخوری نصف فلفل قرمز، فلفل سیاه و چند تیکه دارچین و 1/3 لیوان
روغن مایه و یک قاشق غذاخوری کره، چون میخوای ماهیچه‌مون طعم رستورانی داشته باشه. ماهیچه‌هامو کمی توی روغن تفت میدم، زیاد سرخ نمی کنم. ماهیچه‌ام که کمی تفت خوردن، زردچوبه و فلفل قرمز و سیاه بهش میریزم. و کمی با زردچوبه تفت میدم. پیازامو که خلالی خرد کردم میذارم کمی با روغن تفت بخوره. پیازام که کمی سبک شدن نصفشو برمیدارم میذارم کنار. نصف پیازامو که کف ماهیچه بخوابوندم ماهیچه‌مو روش میچینم. بقیه پیازم هم روش میریزم. سیر داشتم، دارچین. میخواستیم که ماهیچه‌مون طعم رستورانی داشته باشه، 1/3 لیوان روغن مایه داشتم، یک قاشق غذاخوری هم کره محلی باشه بهتره. میتونم این روغن مایه و کره رو حذف کنیم، ولی چون امروز میخوام غذامون خوش‌طعم‌تر و رستورانی باشه. زعفرانم دارم، زعفرانم الان بهش اضافه میکنم. میتونستیم نیم ساعت آخر زعفران هم بزنیم. اگه زعفرانمون کم شد نیم ساعت آخر همراه با نمک زعفران هم میزنیم. در ماهیتابمون رو میذاریم. ما اصلا به این ماهیچه‌مون آب نمیریزیم، میذاریم با آب پیاز بپزه. درش رو میذارم، زیرش رو کم میکنم، خیلی کم، ملایم میذارم تا 3-4 ساعت بپزه. به غذام سر میذارم. اگه آب پیازم کشیده شد مقدار بهش آب میریزم و 1 ساعت دیگه میام به ماهیچه‌م سر میزنم و زیر روش میکنم. الان 1 ساعت گذشته، پیازمون حسابی آب انداخته. ماهیچه‌مون رو برمیگردونیم. آب پیازمون داره کم کم کشیده میشه. برای اینکه ته نگیره نصف لیوان آب جوش میریزم. الان نیم ساعت آخره، نمکش هم اضافه میکنم. برنجم رو گذاشتم بجوشه. 5 دقیقه مونده که آب کش کنم، باقلاهامو میریزم توش تا با برنج مخلوط بشه. یه لایه شوید،
روغن و زعفران. دم کنشم میذارم تا دم بکشه. بفرمایین، اینم یه باقالی پلو با ماهیچه. نوش جان. سفرتون همیشه رنگین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. زنگولرم بزنید که وقتی پست جدید گذاشتم زودتر از بقیه مطلع بشید. سلام، امروز میخوام برای ناهارمون ماهی بذارم. قراره با ادویه هایی بذارم که ماهیمون رو خوش‌طعم کنه. اول از همه آب لیمو دارم. روی ماهی همون آب لیمو میزنم. این آب لیمو ماهیمون رو خوش‌طعم‌تر میکنه. اینجا چند نوع ادویه دارم. زردچوبه 1 قاشق غذاخوری، پودر سیر 1 قاشق غذاخوری، دارچین 1 قاشق غذاخوری، نمک 1 قاشق مرباخوری، فلفل سیاه، فلفل قرمز، جمعاً 1 قاشق مرباخوری و 1 قاشق غذاخوری زنجبیل. اینجا آرد گندم دارم. اینا رو مخلوط آرد گندم میکنم. با هم مخلوط میکنم و میریزم روی ماهیام. توی ظرف دربسته میذارم به مدت نیم ساعت داخل یخچال. ماهیامو از یخچال در آوردم. ماهیامو رو به طرف گوشتش سرخ میکنم. اگه طرف پوستش باشه ماهیمون کوچیک میشه. برای اینکه این طرف ماهیمونم ادویه بزنیم پوست ماهیمون رو میگیریم. الان این طرف ماهیمون که سرخ نشده ادویه‌اش رو میریزم. الان اون طرف ماهیمون سرخ شده، برشون میگردونم. برنجمون رو آبکش کردم. لایه به لایه شیبید میریزم و سیر خرد شده. دوباره شیبید و سیر. دم کنشو میذارم تا دم بکشه. بفرمایید، اینم شیبید پلو با ماهی. سفرتون پر برکت. سلام، امروز میخوام هویج پلو درست کنم. چند تا تیکه مرغ دارم. اونا رو میذارم بجوشه، کفش جمع بشه، کفاشو با آبش دور بریزم. کف مرغم جمع شده، آبشو دور میریزم. دوباره میذارم بپزم. برای گرفتن بوی زخم مرغ هویج و پیاز میندازم. نمک و زردچوبم اضافه میکنم. دو پیمانه برنج دارم. برنجمو میشورم، خیس میکنم، سنگ نمک میذارم. یه دونه پیاز متوسط دارم، خردشون میکنم. پیازمو خرد کردم، میبرم سرخشون کنم. تا پیازم آروم سرخ میشه هویجمو رنده میکنم.
هویجامو پوست میگیرم، بعد رندشون میکنم. میتونید با دستم خلالی کنید. با رنده درشت رنده میکنم. داخل پیازم کمی نمک میریزم تا شیرینی پیاز گرفته بشه. و کمی هم زردچوبه. هویجامم با رنده درشت رنده کردم. اینا رو هم تفت میدم. در این حد که تفت خورد کافیه. زیاد تفتش نمیدم که هویجامون خشک بشه. مرغامو ریش ریش میکنم. پیاز سرخ کرده داشتم، به هویجام اضافه میکنم. مرغایی که ریش ریش کردم هم اضافه میکنم. مقداری نمک و فلفل سیاه. زعفران دارم اضافه میکنم. دوست داشتید میتونید داخل این کمی شکر بریزید، ولی من شکر نمیریزم چون به اندازه کافی هویج شیرینی خودشو داره. دم کنیشم میذارم، شعله پخش کنشم میذارم، زیرشم ملایم میکنم تا دم بکشه. بفرمایید. اینم یه هویج پلوی بسیار خوشمزه. نوش جان، تنتون همیشه سالم. سلام، امروز میخوام برای ناهارمون استانبولی درست کنم. یه دونه پیاز دارم، پیازمو خورد کردم، میبرم که سرخشون کنم. پیازم تا آروم آروم سرخ میشه گوجه هامو رنده میکنم. به پیازم نمک میزنم که شیرینی پیاز رو از بین ببره. یکم زردچوبه،
گوجه فرنگی ما رنده کردم میذارم کنار. سیب زمینیامو خورد میکنم. دوست داشتید میتونید سیب زمینیاتو داخل استانبولی سرخ کرده استفاده کنید، ولی من سرخ نمی کنم. ریز و درشتی سیب زمینی ها هم دست خودتونه. پیازم رو منتقل کردم داخل قابلمه. سیب زمینی من میریزم. 2-3 قاشق لپه پخته دارم اضافه میکنم. گوجه فرنگی رنده شده من میریزم. گوجه فرنگی رنده شدم به اندازه 2 لیوان بود. 1 لیوانم آب میریزم. 2 لیوانم برنج داشتم، روغنشم اضافه میکنم. و نمک درشم میذارم تا بجوشه. برنجم آبش کشیده شده، زیرش شعله پخش کن میذارم، کمش میکنم، دم کنیشم میذارم تا دم بکشه. برنجمون دم کشیده، آماده است. سلام، بریم با هم دیگه باقالی پلو درست کنیم به روش کت قالبی. روغن، باقلا 2 پیمانه، شوید خشک 2 قاشق غذاخوری، از شوید تر هم میشه استفاده کرد. آب نصف فنجان. حرارت رو روشن میکنم و 1 کوچولو هم میزنم. درشو میذارم تا آب به جوش بیاد. وقتی به جوش اومد هر از گاهی هم میزنم تا زمانی که آبش کشیده بشه. آبش کشیده شده و به روغن افتاده. 1 تفت کوچولو میدم. برنج از قبل خیس شده 2 پیمانه. آب نزدیک به 3.5 پیمانه برای این نوع برنجی که دارم. نمک،
درش رو میذارم تا به جوش بیاد. تا قبل از اینکه آبش کشیده بشه 1-2 بار آهسته هم میزنم تا باقلا همه جا یک دست پخش بشه. آبش کشیده شده و روش سوراخ سوراخ شده. آب برنج به طور کامل کشیده شده. حالا بریم که کت قالبی درست کنیم. داخل یه قابلمه دیگه روغن میریزم. برای تهدیگ امروز میخوام از کاهو استفاده کنم. با دسته کفگیر توی برنج چند جا رو سوراخ میکنم. این سوراخ ها باعث میشه بخار و حرارت از کف قابلمه به سطح بیاد تا برنج خوب و زود دم بکشه. تا برنج دم میکشه بریم مرغش رو درست کنیم. مرغ رو با کمی آب میذارم تا چند دقیقه بجوشه. وقتی آب به جوش اومد و مرغ کفش رو پس داد، مرغ رو آب کشی میکنم تا کفش بره. آب پیاز نصف فنجان، زعفران سابیده و دم کرده 2 قاشق غذاخوری، آب لیموی ترش 1 الی 2 قاشق غذاخوری، سیر 1 قاشق چایخوری، فلفل قرمز 1 قاشق چایخوری، نمک، کره، روغن. شعله رو روشن میکنم و در ظرف رو میذارم. وقتی به جوش اومد شعله رو کم میکنم. هر از گاهی مرغ ها رو زیر رو میکنم. اگه تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتری رو از این کانال ببینید. آبش کشیده شده و به روغن افتاده. به اندازه دلخواه سرخ میکنم. اگر از ویدیو خوشتون اومده ویدیو رو لایک بکنید که لایک شما باعث دلگرمی منه. راستی توی کامنت ها برام بنویسید که آیا تا حالا اکبر جوجه فوری با این روش رو امتحان کردین یا نه؟ به به چه بخاری! باقالی پلومون هم که آماده شد. درست کنید، نوش جان کنید و لذت ببرید. کانال رو هم سابسکرایب کنید. سلام، امروز میخوام پلوی شوشتری بذارم. 1 لیوان دسته دار چشم بلبلی دارم که از شب قبل خیس کردم. میذارم بپزه. چند تیکه مرغ دارم، اونا رو میذارم بجوشه تا کفش رو بگیرم. 2 لیوان برنج دارم. سنگ نمک میذارم که 1-2 ساعت خیس بخوره. 100 گرم شیویت دارم، اونا رو هم خرد میکنم. 2 عدد پیاز دارم، اونا رو هم خرد میکنم. الان چشم بلبلیامو میذارم بپزه. مرغم هم میذارم بجوشه تا کفش رو بگیرم. دو عدد پیاز دارم، اونا رو خرد میکنم.
پیازم هم خورد کردم، میذارم کنار. شیویدم رو خورد میکنم. 100 گرم شیوید داشتم. به اندازه لیوان دسته‌دار شیوید خرد شده خواهم داشت. آب مرغم به جوش اومد، کفشم جمع شده. کلاً آبشو دور میریزم. مرغامو برش میدم. به صورت حبه‌ای مرغامو خورد کردم، پیاز داشتم، تفتش میدم، مرغامو بهش اضافه میکنم، همراه با هم تفت میدم. تیکه های مرغمو بهش اضافه میکنم. زیرش رو ملایم میکنم، درش هم میذارم تا بپزم. زردچوبه، نمک، فلفل سیاه به مقدار لازم اضافه میکنم. درشم میذارم تا مرغامو با آب پیاز و آبی که مرغ خودش میندازه بپزه. یک کوچولو بهش پودر سیر اضافه میکنم. لوبیام هم امتحان میکنم. لوبیام هم پخته. تا زمان پخت مرتب کفاشو جمع میکردم. به اندازه یک لیوان دسته‌دار شیوید خرد شده دارم، اونم اضافه میکنم. چشم بلبولیایی که پختمم اضافه میکنم. بعد لابلای برنجم میریزم. زعفرون دارم، بهش زعفرون اضافه میکنم. آب برنجم میذارم بجوشه.
الان وقت برداشتنشه. بفرمایین. اینم پلوی شوشتری. نوش جان. سلام. امروز میخوام برای ناهارمون قنبر پلو بذارم. 2 پیمانه برنج دارم خیس کردم. سنگ نمک دارم. میذارم داخل پارچه و میذارم داخل برنجم که 1 ساعت خیس بخوره. پیاز دارم. با رنده ریز رندش میکنم. دوستای گلم لطفاً ویدیو رو بدون اینکه جلو بزنید تماشا کنید تا جزئیات رو از دست ندید. پیازمو رنده کردم. آبشو میگیرم، به گوشت چرخ کردم اضافه میکنم. آب پیازمو گرفتم. 2 عدد پیاز متوسط داشتم. 200 گرمم گوشت چرخ کرده دارم. نمک، زردچوبه، ادویه گوشتی، فلفل سیاه اضافه میکنم. خیلی خوشحال میشم دوستایی که ویدیو رو میبینید لایک کنید و نظر بدید. نظرات شما منو خیلی خوشحال میکنه. به صورت قلیقلی در میارم. با دست کمی ورز میدم. میتونید به این 1 قاشق آرد نخودچه اضافه کنید ولی من اضافه نکردم. گوشتم رو خوب ورز دادم. به صورت قلیقلی در میارم. به این اندازه. گوشتامو قلقلی کردم. میبرم که توی روغن کمی تفتشون بدم. شما میتونید با عضویت در کانال و نظر دادن از من حمایت کنید. زیر شعله‌مو ملایم کردم که آروم آروم سرخ بشه. نمیخوام زیاد سرخ بشه، روی گوشا خشک بشه.
در حدی که تف بخوره و رنگشون عوض بشه. سایز کوفته قلقلی ها دست خودتونه، میتونید کمی از این ریزتر بکنید. این اندازه که سرخ شدن کافیه. میذارم کنار. یه دونه پیاز دارم، اونم خورد میکنم، سرخش میکنم. یه دونه پیاز دارم، خلالی خوردش میکنم. یه دونه پیاز داشتم، خوردش کردم، میبرم سرخش کنم. به پیازم کمی نمک میزنم که شیرینی پیاز رو بگیره. مقداری هم زردچوبه اضافه میکنم. مقداری گردو دارم، اینا رو هم ریز خورد میکنم. پیازم در این حد سرخ شده، بیشتر از این سرخ نمی کنم. 2 قاشق غذاخوری رب انار دارم، با آب جوش کمی رقیقش میکنم. اگر از ویدیو خوشتون اومده ویدیو رو لایک بکنید. اگر تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتری رو از این کانال ببینید. تو دستورش یه قاشق غذاخوری شیری انگورم هستش، ولی رب انار من چون ملسه نیازی به شیری انگور نیستش. دوست داشتید میتونید اضافه کنید. گوشتای قلیقلی شدم هم بهش اضافه میکنم. کمی با رب تفتشون میدم که طعم رب رو به خودش بگیره. مقداری کره دارم، کره محلی اضافه میکنم. زیاد نمیخوام چربی بشه، از کرم ور میدارم. همین مقدار روغن و کره کافی. به اندازه 5-6 قاشق من گردو دارم، اضافه میکنم. به اندازه 3-4 قاشق غذاخوری من کشمش دارم. کشمش هم شستم، چند دقیقه داخل آب گذاشتم تا خیس بخوره. داخل پارچه ریختم تا آبش گرفته بشه. اگه تا حالا ویدیو رو لایک نکردید لایک بکنید که لایک شما منو خیلی خوشحال میکنه. زیرش رو کم میکنم که رب انارمون به خورده موادمون بره. گوشتای قلقلیم الان آماده است، میذارم کنار. آب برنجمو میذارم بجوشه. اگه از ویدیو خوشتون اومده با دوستاتون به اشتراک بذارید. آماده آب کشی کردنه. فراموش نکنید که بعد از عضویت در کانال زنگوله رو روشن کنید که اولین نفری باشید که ویدیوی منو تماشا میکنید.
من دیگه به این برنجم روغن نمی‌ریزم، چون موادمون به اندازه کافی روغن داره. اگه سوالی براتون پیش اومده توی کامنت ها حتما بپرسید. خوشحال میشم جواب بدم. زیر برنجمو زیاد میکنم. وقتی که بخور داخلش جمع شد زیرشو کم میکنم. بفرمایید. اینم قنبر پلو. نوش جان. همیشه شاد باشید. تو این ویدیو میخوام واسهتون لوبیا پلوی خوش عطر و طعم درست کنم. 250 گرم لوبیا سبز رو با کمی آب و روغن میذارم تا بپزه. یه تفت کوچیک میدم و درشو میذارم تا کمی نرم بشه. خیلی خوشحال میشم توی کامنت واسم بنویسید از کدوم شهر، کدوم کشور همراه من هستید. هر از گاهی هم میزنم تا زمانی که آبش کشیده بشه. آبش کشیده و به روغن افتاده. یه کوچولو تفتش میدم. حواسم هست که نسوزه. یه پیازو خورد میکنم و توی روغن تفتش میدم. اگه میخوای آموزش‌های جذاب بعدی رو از دست ندی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن. توی کمی روغن رب گوجه فرنگی و زردچوبه رو تفت میدم تا زمانی که رب رنگش رو به روغن پس بده. بعد پیاز سرخ شده، 250 گرم گوشت رو با پیاز خام چرخ کردم و تفت دادم. از قبل آماده داشتم، کارم کمی جلو افتاد. فلفل سیاه، ادویه خورشتی، دارچین، پودر زیره سیاه، پودر گل محمدی، فلفل قرمز رو اضافه می کنم و هم می زنم. حالا لوبیا سبز تفت داده رو اضافه می کنم. یه همه کوچولو، یه کوچولو هم زعفرون سابیده دم کرده، نمک، آب جوش اومده، بهش نمک و روغن اضافه می کنم. 2 پیمانه برنج از قبل خیس شده رو داخل آب جوش می ریزم. درجه پخت برنج بستگی به ذائقه اهل خونه داره. واسه پلو مخلوطا برنج رو کمی زنده برمی دارن تا برنج دون در بیاد، ولی من دوست دارم برنجم نرم باشه. این لوبیا پلو رو میخوام با تحریک سیب زمینی درست کنم. کف قابلمه یه لایه سیب زمینی حلقه شده میچینم با کمی روغن، بعد یه لایه برنج، یه لایه مواد لوبیا سبز. همینطور تا بالا ادامه میدیم. فراموش نکنید بعد از عضویت در کانال زنگوله رو روشن کنید تا ویدیوی بعدی رو از دست ندید. به به، بره که دم بکشه. نوش جون همگیتون باشه. کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. سلام. امروز میخوام برای ناهارمون قیمه شاه عباسی آماده کنم. 2 لیوان دسته‌دار برنج دارم که سنگ نمک داخلش میذارم 1-2 ساعت خیس بخوره. نصف لیوان دسته‌دار کمتر لپه دارم که خیس کردن جداگونه میذارم بپزه. 200 گرم گوشت گوسفندی دارم تیکه‌ایه. 2 قاشق غذاخوری گلاب، 2-3 تیکه چوب دارچین، 2 قاشق غذاخوری رب، 1 لیوان دسته‌دار گوجه رنده شده، زعفران، 1 عدد پیاز متوسط، 3 عدد لیمو عمانی،
پودر گل محمدی، زردچوبه، ادویه گوشتی، فلفل سیاه، نمک به مقدار لازم. دوستای گلم لطفاً ویدیو رو بدون اینکه جلو بزنید تماشا کنید تا جزئیات رو از دست ندید. برای گرفتن بوی لپه و خوش طعم‌تر کردن لپه نصف پیاز رو میندازم داخلش. کف لپه هامونو میگیریم. برای اینکه خورشتم تیره نشه لپه‌مو جدا میپزم، چون کف لپه باعث تیره شدن خورشتمون میشه. یه دونه پیاز متوسط داشتم، خوردشون میکنم. پیازامو خورد کردم، میبرم تفتشون بدم، بعد گوشتام بهش اضافه کنم. اگه میخواید آموزش‌های جذاب بعدی رو از دست ندید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید. اول گذاشتم کف گوشتم گرفته بشه، بعد با پیاز تفت بدم. کلا آبشو دور میریزم. پیازم کمی تفت خورده، گوشتامو بهش اضافه میکنم، همراه با پیاز تفت میدم. وقتی گوشت و پیازم خوب تفت خوردن ادویه‌هاشو بهش اضافه میکنم. زردچوبه، ادویه گوشتی، فلفل سیاه، نمک خورشتم آخر سر اضافه میکنم. خب میذارم کنار. 2 قاشق غذاخوری رب داشتم، تفتش میدم تا خامی رب گرفته بشه. بعد از اینکه ربمو تفت دادم کمی آب جوشیده اضافه میکنم تا رقیق شه. خیلی خوشحال میشم که توی کامنت ها برام بنویسید از کدوم شهر، کدوم کشور ویدیوی منو تماشا میکنید. میذارم کنار. به گوشتم اضافه میکنم. اگه سوالی براتون پیش اومده توی کامنت ها حتما بپرسید. خوشحال میشم جواب بدم. آب جوشیده دارم بهش اضافه میکنم. 3 لیوان آب جوش اضافه کردم. تقریبا 1 لیوان دسته دار من گوجه رنده شده دارم اضافه میکنم. زیاد آب نمیریزم چون این غذا احتیاج به آب نداره. آخر سر 2-3 قاشق آب بمونه کافیه. چند تیکه دارچین دارم اونم اضافه میکنم. درشم میذارم تا گوشتمون بپزه. من لیمو عمانیامو 1 ساعتی گذاشتم توی آب سرد تا کمی پوستشون نرم بشه، راحت بتونم در بیارم. اگه گرد لیمو داشتید از گرد لیمو میتونید استفاده کنید. من نداشتم، از مغز لیمو استفاده میکنم. من از داخل این چوبای دارچین رو در میارم. فراموش نکنید بعد از عضویت در کانال زنگوله رو روشن کنید تا ویدیوی بعدی رو از دست ندید. لپه‌هایی که از قبل پختم من بهش اضافه میکنم. نیم پز هستن، نذاشتم کامل بپزه. دو قاشق غذاخوری گلاب داشتم.
زعفران و پیاز سرخ کرده. یک قاشق غذاخوری هم پیاز سرخ کرده بهش اضافه میکنم. میذارم با هم بجوشم تا زمانی که آبش کشیده بشه. در حد 2-3 قاشق آب داخلش بمونه. لیمو عمانی داشتم. مغز لیمو عمانیامو با چاقو کمی ریز کردم. نمکش هم آخر سر اضافه میکنم. نمکش هم اضافه میکنم. به این ویدیو از 1 تا 10 چند امتیاز میدید؟ توی کامنت واسم بنویسید. میذارم چند تا جوش بخوره. در این حد که رسید کافیه. میذارم کنار. آب برنجم رو میذارم بجوشه. آب برنجم جوشید. برنجم بهش اضافه میکنم. برنجمون رو کمی دون برمیداریم چون مایمون آب داره. اگه از این آموزش خوشتون اومده حتما لایک کنید و نظرتون رو واسم بنویسید. کانال رو هم سابسکرایب کنید. پودر گل محمدی اضافه میکنم. اگه از ویدیو خوشتون اومده با دوستاتون به اشتراک بذارید. زیرش رو زیاد میکنم تا داخلش بخار جمع بشه. بعدا زیرش رو کم میکنم. حتما موقع برداشتن برنجتون موقع آبکشی دون بردارید. بفرمایید. اینم قیمه شاه عباسیمون، همون قیمه لاپالویی. درست کنید، همراه با خانواده میل کنید و لذت ببرید. همیشه خوش و خرم باشید. نوش جان. سلام. امروز میخوام برای نهارمون باقالی پلو با مرغ بذارم. چند تا تیکه مرغ دارم. میذارم بجوشه، کفش جمع بشه، دور بریزم، دوباره بذارم بپزه.
پیمانه برنج دارم، به صورت کته میخوام بذارم. میذارم خیس بخوره. کف مرغام جمع شده، آبشو دور میریزم. کف مرغمو با آبش دور ریختم، زیر شیر آب گرم مرغامو آب کشیدم کاملا کفاش شسته بشه. برای گرفتن بوی زهم مرغ هویج و پیاز میریزم. فلفل دلمه‌ای داشتید میتونید استفاده کنید. میذارم مرغام بپزه. نمک و زردچوبه مرغم رو اضافه میکنم. دو پیمانه برنج داشتم، 2 لیوان نیمم آب، به اندازه 1 لیوان و نیم دسته دار باقلا داشتم، 2 قاشق غذاخوری پر شوید و نمک. و کره محلی. یک کوچولو زعفران به مرغام میزنم. بفرمایین باقالی پلو با مرغ. نوش جان.